میدونستی بدن انسان در طول نزدیکی بیشتر از وقتی که ریاضی حل میکنی انرژی مصرف میکنه؟ یا اینکه بعضی هورمون‌ها تا چند روز اثرشون باقی میمونه؟ اگر فکر میکنی میدونی چی قرار اتفاق بیفته، سخت در اشتباهی. توی این ویدیو 10 حقیقت علمی درباره بدن در زمان نزدیکی برات آماده کردم. بعضی شوکه کننده، بعضی عجیب، بعضی هم خنده‌دار. پیشنهاد میکنم شماره 7 رو از دست ندی. مورد اول، ضربان قلب و فشار خون. بدن قبل از نزدیکی خودش رو آماده میکنه. ضربان قلب سریعتر میشه و فشار خون بالا میره تا اکسیژن بیشتری به مغز و ماهیچه ها برسه. تصور کن بدن مثل ورزشکار حرفه‌ای آماده مسابقه میشه. به عنوان مثال در یک تحقیق دانشگاهی مشخص شد که ضربان قلب تا 30% افزایش پیدا میکنه. و یک باور غلط. بعضی فکر میکنن ضربان قلب فقط استرسه، در حالی که بدن هدفمند خودش را آماده میکنه. حقیقت دوم، هورمون‌های خوشحالی. دوپامین و اکسیتوسین آزاد میشن، خلق و خو رو بالا میبرن و حس آرامش بعد از نزدیکی ایجاد میکنن. در یک مطالعه مشخص شد زوجهایی که سطح اکسیتوسینشون بالاست بعد از یک هفته استرس کمی داشتن. باور غلط. خیلی ها فکر میکنن فقط احساس خوشایند لحظه‌ایه، اما اثرش تا چند روز ادامه داره. حقیقت سوم، کاهش درد طبیعی. ترشح اندروفین باعث میشه بدن درد رو کمتر حس کنه. به همین دلیل بعد از نزدیکی حتی ممکنه سردرد یا درد عضلانی کمتر حس بشه. دانشمندان این پدیده رو با ورزشکارانی که پس از تمرین شدید اندروفین دریافت میکنن مقایسه کردن و دیدن که شدت درد کاهش پیدا میکنه و بدن حالت آرامش پیدا میکنه. نتیجه و نکته علمی، یعنی بدن به شکل طبیعی خودش مثل یک مسکن داخلی عمل میکنه و این اثر حتی بعد از پایان فعالیت هم ادامه داره. به عبارتی یک واکنش فیزیولوژیک هوشمندانه برای بهبود و ترمیم بدن ایجاد میشه. اگه تا اینجا برات جالب بوده، ممنون میشم ویدیو رو لایک کنی و تا آخر ویدیو همراه هم بمونی. حقیقت 4، تقویت سیستم ایمنی. فعالیت بدنی و نزدیکی کوتاه مدت باعث افزایش تولید سلول‌های سفید خون و آنتیبادی‌ها میشه که سیستم ایمنی بدن رو تقویت میکنه. مثال، در یک مطالعه مشخص شد افرادی که رابطه منظم داشتن در مقایسه با دیگران کمتر به سرماخوردگی و عفونت دچار شدند. نتیجه علمی، یعنی بدن خودش رو برای مقابله با بیماری‌ها آماده میکنه و حتی بعد از چند روز اثر محافظتی باقی میمونه. حقیقت 5، حافظه و تمرکز. هورمون‌هایی که در طول نزدیکی ترشح میشن مثل اکسیتوسین و دوپامین نه تنها خلق و خو رو بهتر میکنن، بلکه باعث افزایش تمرکز و حافظه کوتاه مدت میشن. مثال، در یک تحقیق مشخص شد افرادی که پس از نزدیکی سطح اکسیتوسینشون بالا بود، توانایی حل مسائل پیچیده و یادآوری جزئیات رو بهتر از کسایی که این هورمون رو دریافت نکرده بودن داشتن. نتیجه علمی، یعنی بدن به شکل هوشمندانه‌ای همزمان ذهن و مغز رو آماده میکنه تا عملکرد بهتری داشته باشد و این اثر میتونه تا چند ساعت بعد هم باقی بمونه. حقیقت 6، کالری سوزی. بدن در طول نزدیکی کالری مصرف میکنه و متابولیسم فعال میشه که میتونه بین 150 تا 200 کالری در هر جلسه بسته به شدت فعالیت بسوزونه. مثال، محققان این اثر رو با پیاده روی تند یا نیم ساعت دویدن مقایسه کردند و دیدن که تأثیرش قابل توجهه. نتیجه علمی، یعنی بدن در این مدت نه تنها انرژی مصرف میکنه، بلکه سیستم متابولیکش هم تحریک میشه که برای کنترل وزن و سلامت قلب مفیده. و اما حقیقت 7، تأثیر طولانی مدت هورمون‌ها. برخی هورمون‌ها مثل اکسیتوسین و پروژسترون تا چند روز اثرشون باقی میمونه و میتونن روی خلق و خو، خواب و حتی تصمیم گیری‌های اجتماعی اثر بذارن. به عنوان مثال، یک تحقیق روی زوجها نشون داد سطح اکسیتوسین بالا بعد از نزدیکی
آرامش و رضایت بیشتری در روزهای بعد ایجاد میکنه. نتیجه علمی این یعنی بدن نه تنها فقط در لحظه بلکه چند روز بعد هم روی مغز و روان اثر میذاره، مثل یک مکمل طبیعی برای آرامش و تمرکز. حقیقت 8، تنفس و اکسیژن رسانی بیشتر. در طول نزدیکی ریه ها بیشتر اکسیژن جذب میکنن و خون اکسیژن بیشتری به مغز و ماهیچه ها میرسونه که عملکرد مغز و بدن رو بهبود میده. دانشمندان میگن این افزایش اکسیژن شبیه به ورزش هوازی کوتاه مدت هست و باعث افزایش انرژی و هوشیاری میشه. نتیجه علمی یعنی بدن با هر تنفس هم ذهن و هم عضلات رو آماده و فعال نگه میداره. حقیقت 9، پوست و ظاهر. جریان خون در طول نزدیکی افزایش پیدا میکنه و پوست روشن‌تر و شاداب‌تر به نظر میرسه. تحقیقات نشون دادن بعد از نزدیکی جریان خون زیر پوست بیشتره و این باعث درخشش طبیعی و جذابیت ظاهری میشه. نتیجه علمی یعنی بدن با یه واکنش طبیعی سلامت و ظاهر فرد رو بهبود میده. حقیقت 10، سلامت روان بلند مدت. نزدیکی باعث کاهش استرس، افزایش آرامش و بهبود کیفیت خواب میشه که تأثیرات طولانی مدت روی سلامت روانی داره. مطالعات نشان دادن افرادی که نزدیکی منظم دارن سطح کورتیزول پایین‌تر و خلق و خوی بهتری نسبت به دیگران دارن. نتیجه علمی یعنی بدن خودش رو تنظیم میکنه تا ذهن و روان در طول زمان سالمتر و آرامتر بمونه. کدوم یکی از این حقیقت ها بیشتر متعجبت کرده؟ ممنون میشم توی قسمت کامنت ها برام بنویسید. همونطور که دیدیم بدن انسان در طول نزدیکی چقدر هوشمندانه عمل میکنه. از ضربان قلب و فشار خون گرفته تا ترشح هورمون ها، کاهش درد، تقویت سیستم ایمنی و حتی اثرات طولانی مدت روی ذهن و روان. همه چیز دقیق و هدفمند طراحی شده. هر حقیقت که گفتیم به ما نشون میده بدن ما چقدر باور نکردنیه و چقدر از اون چیزی که تصور میکنیم فراتر عمل میکنه. شماره 7 واقعا فوق‌العاده است. هورمون‌ها تا چند روز بعد اثرشون باقی میمونه و حتی تصمیم‌ها و خلق و خوی ما رو تحت تأثیر قرار میدن. یا شماره 5 که اونم جالب بود. حافظه و تمرکز در طول نزدیکی بهبود پیدا میکنه، چیزی که اکثرا افراد اصلا انتظارش رو ندارن. در واقع بدن ما نه تنها برای لذت بلکه برای سلامت جسم و روان طراحی شده. این موضوعات نشون میده که هر فعالیت طبیعی بدن یک عملکرد علمی هوشمندانه داره که ارزشمند و قابل احترامه. اگه از این ویدیو لذت بردی و میخوای حقایق بیشتری از بدن انسان بدونی، حتما سابسکرایب کن و زنگوله رو روشن کن و فراموش نکن این ویدیو رو با دوستت که فکر میکنی از این حقایق شگفت زده میشه به اشتراک بذار. بیایید همه با هم از شگفتی‌های بدنمون بیشتر بدونیم.